امشب در 24 تأکید کاخ سفید بر سازنده بودن مذاکرات با تهران همزمان با سفر مقامات پاکستانی به ایران. واشنگتن میگه درخواستی برای تمدید آتش‌بس نداده و به دنبال مسدود کردن اموال جمهوری اسلامی در منطقه است. تهدید تهران به توقف عبور و مرور کشتی‌ها در خلیج فارس و دریای سرخ در صورت ادامه محاصره دریایی. همزمان واشنگتن پست از اعزام 10,000 نیروی جدید آمریکا به خاورمیانه خبر می‌دهد. Iran's future will not be decided in Brussels. Change must and will come from within Iranian society. حضور جمعی از شهرهای مخالف جمهوری اسلامی در جلسه کمیته امور خارجی پارلمان اروپا درباره ایران. هانا نویمن میگه توجه جهانی بر مذاکرات آمریکا و ایران متمرکزه، اما مردم ایران بار دیگه در معرض نادیده گرفته شدن قرار دارند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. سخنگوی کاخ سفید دقایقی پیش گفت واشنگتن درخواستی برای تمدید آتش‌بس با ایران ارائه نکرده، هرچند به گفته کارولین لویت مذاکرات با تهران سازنده است و احتمالاً دور دوم در اسلام آباد انجام میشه. در این نشست خبری اما وزیر خزانه‌داری آمریکا گفت این کشور به دنبال مسدود کردن اموال جمهوری اسلامی در منطقه است. دیروز ما عملیات خشم اقتصادی رو اعلام کردیم و بیش از 1 ساله که سیاست فشار حداکثری علیه ایران رو داشتیم، هم از طریق مسدود کردن پرداخت‌ها به دولت ایران و هم در هدف قرار دادن حساب‌های مرتبط با سپاه پاسداران. یکی از اشتباهات شاید مرگبار ایران این بود که به کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارس حمله کرد، کشورهایی که حالا آمادن شفاف‌تر عمل کنند، از جمله بررسی عمیق‌تر منابع مالی که در سیستم‌های بانکیشون نگهداری میشه. ما از اونها خواستیم که دارایی‌های بیشتری از رهبران و اعضای سپاه پاسداران رو مسدود کنند. همچنین به کشورها و شرکت‌ها گفته‌ایم که اگر نفت ایران رو خریداری کنند یا پول ایران وارد بانک‌هاشون بشه، ما آماده‌ایم تحریم‌های ثانویه را اعمال کنیم. اقدامی بسیار سختگیرانه. ایرانی‌ها باید بدونن این موضوع معادل مالی همون اقدامی است که در حوزه نظامی داریم انجام میدیم. در همین حال پنتاگون اعلام کرده به زودی بیش از 10,000 نیروی نظامی دیگر رو عازم خاورمیانه میکنه. در این گزارش آمده حدود 6,000 نظامی به همراه ناو هواپیمابر جورج دبلیو بوش و چند ناو دیگه به منطقه میرن. در همین حال دونالد ترامپ ساعتی پیش به فاکس نیوز گفت با اینکه او پایان این جنگ رو خیلی نزدیک میبینه، اما به عقیده او کار آمریکا هنوز تمام نشده. همزمان در اروپا بنا به گزارش‌ها کشورهای اروپایی در حال تدوین طرحی برای تشکیل یک ائتلاف گسترده برای تامین امنیت کشتی ایرانی در تنگه هرمز و مین‌روبیان. این طرح در صورت توافق نهایی قرار بعد از پایان جنگ اجرا بشه. خبرنگاران ما احمد صمدی از برلین و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستند. سمیرا، اول به ما بگو که چه تصویری داره از کاخ سفید میاد؟ سیگنال‌های متفاوتی میشنویم از مصاحبه اول آقای ترامپ با فاکس نیوز که تصور بر این بود که میگه جنگ به پایان رسیده، تا الان حرف از اعزام نیروهای بیشتر و اینکه شاید فشارهای بیشتری بر تهران بیاد. فرداد، اخبار ضد و نقیض هست. مشخصا این گزارش واشنگتن پست که میگه که نیروهای بیشتری دارن وارد منطقه میشن، البته این به این معنا نیست که یک سری نیروی جدید از ارتش ایالات متحده سوار مثلا هواپیما بخوان وارد منطقه بشن. این گونه نیست. USS بوش رو میدونیم که عازم منطقه شده بود و در روی اون ناو هواپیمابر 6,000 نیروی تفنگداران ایالات متحده هست و یا مثلا 4,200 نیروی دیگر با باقی گروه‌های ضربتی ایالات متحده دارن وارد منطقه میشن. روز گذشته بر اساس تصاویر ماهواره‌ای USS بوش در اطراف آفریقای جنوبی دیده شده بود. یک مسیر نامرسومی رو در پیش گرفته برای اینکه وارد خاورمیانه بشه. از این منظر هست که داریم راجع به ورود نیروهای بیشتر در منطقه صحبت می‌کنیم و بحثم این هست، اون چیزی که حالا تحلیلگران در این گزارش هم به واشنگتن پست گفتن، اینکه گزینه‌های آقای ترامپ برای اینکه اگر آتش بس رو تمدید نکنه گزینه‌های رنگارنگ و بیشتری باشه، دستش بازتر باشه به لحاظ نظامی. خب اینها خبرهایی است که در رسانه‌های آمریکایی داره منتشر میشه، حالا یا به نقل از منابع آگاه یا اینکه رصد وضعیت نظامی آمریکا در منطقه و اطرافش. به شکل رسمی اون چیزی که از کاخ سفید ما داریم میشنویم، همین دقایقی پیش کنفرانس خبری خانم لویت تمام شد. آقای بسنت
بسنت وزیر خزانه‌داری هم اونجا حضور داشت. اونجا بیشتر راجع به مذاکره ما داریم میشنویم. بحث بنزین اینجا بحث مهمی هست. چندین و چند خبرنگار پرسیدن، وزیر خزانه‌داری هم اونجاست، راجع به بنزین ازش پرسیدن، اینکه پس ما این تابستون بنزین ارزون نخواهیم داشت و بر نخواهیم گشت به اون قیمت قبلی. آقای بسنت به مذاکرات اشاره کرد و به اینکه باید امیدوار بود که از طریق دیپلماسی چیزی بشه، حل بشه، داستان رو بتونن فیصله بدند و بعد از اوایل تیر تا اوایل شهریور بازه زمانی بود که آقای بسنت تعیین کرد که در این بازه زمانی قیمت بنزین اینجا در خانه بره پایین‌تر. خود خانم لویت هم در مذاکراتش در صحبتاش باز به بحث مذاکره اشاره کرد، به اینکه گفتگوهای سازنده‌ای داشتن. بریم بخشایی رو بشنویم. من هم بعضی گزارش‌ها رو دیدم، باز هم گزارش‌های نادرست امروز صبح که گفته بودن ما رسما درخواست تمدید آتش بس دادیم. این در حال حاضر درست نیست. ما همچنان به طور جدی درگیر این مذاکرات و گفتگوها هستیم. همانطور که از معاون رئیس جمهور و همچنین رئیس جمهور در این هفته شنیدید، این گفتگوها سازنده و ادامه دارند و وضعیت فعلی همینه. همچنین برخی گزارش‌ها رو درباره احتمال مذاکرات حضوری هم دیدم. این گفتگوها در حال بررسی هستند، اما هیچ چیز رسمی نیست مگر اینکه از اینجا از کاخ سفید اعلام بشه. با این حال ما نسبت به احتمال رسیدن به توافق احساس خوبی داریم. رئیس جمهور هم دیروز در مصاحبهش به این موضوع اشاره کرد. واضحه که از نظر ما به نفع ایرانه که با خواسته های رئیس جمهور موافقت کنه. درخواست آتش بس فرداد از هیچ طرفی ایالات متحده دریافت نکرده. تاریخ رسمی هم برای آغاز مذاکرات دور دوم تعیین نشده. اگر اتفاقی بیفته در اسلام آباد خواهد بود. اینها نکات مهمی است که خانم لویت بهش اشاره کرد. ما در گزارش رو شنیدیم که روز گذشته مذاکرات پیشرفت‌هایی داشته. ونس، ویتکاف و کوشنر با طرفای ایرانی و با میانجی پاکستانی در حال مراوده متون مکتوب هستند. پیشنهادات رو دارن بالا پایین میکنند و پیشرفت‌هایی هم حاصل شده. این رو اکسیوس میگه که پیشرفت‌هایی حاصل شده و مثبت بوده مذاکرات، ولی تاریخ تعیین نشده. ایالات متحده نمیگه که هنوز قرار هست که وارد دور دیگری بشن. اون چیزی که معلومه آقای ترامپ میگه که درگیری و مخاصمه در آستانه پایانه، نه اینکه به پایان رسیده و ایالات متحده هنوز کار نیمه تمام داره. این رو میدونیم. از سمت دیگه آقای ونس معاونش رو اگر نگاه بکنیم، مصرن برای اینکه به کل غنیسازی برای همیشه باید کنار گذاشته بشه. میدونیم این یکی از مسائل مهمی است که حتی راجع به ایجاد یک چارچوب برای تفاهم هم اینها مسئله پیدا کردند سر غنیسازی و به نظر میرسه تا این چارچوبه به وجود نیاد، تا سر این مسائل کلی به تفاهم نرسند، دیگه بقیه‌اش این که چه مشوق‌های اقتصادی داده بشه یا جمهوری اسلامی چه بکنه چه نکنه، اونها واقعا در مراحل بعدی به شمار میره. احمد، این ائتلافی که اروپایی ازش حرف میزنن که قراره به کشتیرانی آزاد در تنگه هرمز کمک بکنه، امنیت منطقه رو برقرار بکنه، جالب توجه است. ولی نکته عجیبش اینه که میگن بعد از پایان جنگ، الانه که به نظر بحران وجود داره، بعد از جنگ چه قراره بکنه؟ اتفاقا این موضوعی هستش که در رسانه‌ها و کارشناسان دارن بهش میپردازن و همین سوالات رو مطرح میکنن و من اون آخرش رو همین اول میگم و تاکید خیلی از کارشناسان بر این هستش که این مأموریت نمادین خواهد بود و احتمالاً هم شاید اجرایی نشه با توجه به اون مشکلات و چالش هایی که وجود داره. این طرح رو حالا قرار هستش که پس فردا در پاریس روز جمعه آقای مکرون و آقای استارمر که میدونیم زیر حملات شدید آقای ترامپ قرار دارن، آقای ترامپ به آقای استارمر گفته بزدل، ترسو و حالا اونها این طرح رو دارن میدن. قرار هست آقای مرتس هم امروز دقایق پیش اعلام شد که او هم به دیگر رهبران اروپایی در پاریس خواهد پیوست و بقیه هم به صورت ظاهرا ویدیو کنفرانس میان و در این در واقع نشستی که برگزار میشه و این طرح رو که حالا بخشی از پیشنویسش رو هم بیرون اومده ظاهرا بررسی خواهند کرد. اصل قضیه این هستش که قرار کمک کنن به کشتی‌هایی که در بنادر کشورهای حاشیه خلیج فارس متوقف شدن، اونها رو قرار هستش که بیارن بیرون، کمک بکنن به مینروبی و در ادامه هم اسکورت دیگر کشتی‌ها در مراحل بعدی. اما نکتهش اینه اونها نمیخوان الان وارد بشن و میخوان زمانی که آتش بس شد و اونجا جنگ تموم شد وارد بشن و در واقع این کارها رو انجام بدن که خب این خودش سوالها رو بیشتر میکنه که آیا
قرار هستش که با جمهوری اسلامی هم هماهنگ کنن. خب طبیعتا خیلی از کارشناسان میگن و رسانه‌ها که جمهوری اسلامی خب طبیعتا نمیتونه که کمک اینا بکنه، به هر حال منافعی در اونجا و خود اروپایی‌ها هم گفتن که نه جمهوری اسلامی قرار هستش که در این طرح حضور داشته باشه و نه قرار هستش که آمریکا و اسرائیل بیاد. و دوباره اختلافات اینجا بیشتر میشه، یعنی برخی از همین کشورهایی که قرار هستش که نشست پس‌فردا رو برگزار بکنن اختلاف دارن در خصوص حضور دیگر کشورها، طرف سوم. یعنی آقای مکرون طبیعتا میگه که ایالات متحده در این ائتلاف حضور نخواهد داشت. آقای استارمر ابراز نگرانی میکنه که اگر ترامپ نباشه ممکنه عصبانی بشه و اساس کار به هم بریزه و میبینیم که دوباره همینجا با هم دیگه اختلاف دارن. آلمانی ها هم اگرچه که الان میخوان وارد بشن و صدر اعظمش گفته که ما میریم به پاریس، اما یه نکته در خصوص حضور آلمان هم هست. آلمانی ها برای اروپایی ها خیلی یه نعمت بزرگ محسوب میشن. به خاطر چی؟ به خاطر کشتی ها و تجهیزات پیشرفته که به ویژه در خصوص مین‌روبی دارن و خب برای اروپایی ها آلمان میتونه که یک غنیمت بزرگی باشه. اروپایی ها 150 تا مین‌روب دارن. خب گفته میشه که آمریکایی ها تو این زمینه از اروپایی ها عقب‌تر هستن، تعداد مین‌روبایی که دارن کمتره و خب آلمانی ها هم نمیتونن به همین راحتی وارد این ائتلاف بشن، برای اینکه این ائتلاف باید یک مأموریت از یک جای معتبری داشته باشه که آلمانی ها توی قانون اساسیشون دارن. یعنی یا باید این مأموریت از سوی اتحادیه اروپا تنظیم شده باشه و به آلمان درخواست داده بشه یا از سوی سازمان ملل و بنابراین آلمانی ها هم نمیتونن همینطوری مثلا آقای مکرون و آقای استارمر و چند تا کشور تصمیم بگیرن که یک ائتلافی رو میخوان تشکیل بدن و بعد اینا بخوام برن تو اون حضور داشته باشن. ائتلاف قبلی هم که آلمانی ها حضور پیدا کردند که بهش عملیات آسپیدس گفته میشه که در دریای سرخ بود به خاطر حوثی ها، با تصویب اتحادیه اروپا بود که آلمانی ها رفتن حضور پیدا کردن و بنابراین اون چیزی که الان داره راجعش صحبت میشه اولا احتمالاً به احتمال زیاد میگن نمادین خواهد بود. این که در حالا بعد از جنگ بخواد اجرایی بشه باز هم زیر سوال هست و خب همین بحث‌های اختلافاتی که دربارش وجود داره. ممنونم از هر دو شما، احمد صمدی از برلین و سمیرا قرایی از کاخ سفید. محاصره دریایی بنادر ایران در دریای عمان و خلیج فارس ادامه داره. تصاویر زنده رو می‌بینید از رصد کشتی‌هایی که سامانه‌های رهگیریشون روشن هست. همونطور که می‌بینید در خود قلب تنگه هرمز، یعنی بالای خصب در عمان تا فاصله مرزیش با نزدیکی بندر لارک در ایران، هیچ کشتی عبور و مرور نمی‌کنه. اما اگر به ساحل جنوبی ایران نگاه بکنید کشتی‌های اونجا هستند. بعضی از اونها ظاهراً تلاش کردن از کناره جنوبی خلیج فارس به سمت دریای عمان برن. بعضی از اونها با برخورد نیروی دریایی ارتش آمریکا مواجه شدند که ساعتی پیش سنتکام یکی از این تماس‌های رادیویی رو پخش کرد، ولی همونطور که می‌بینید بخش اعظمی از این ترافیک دریایی یا در سمت شرقی در دریای عمان هستند یا در نیمه غربی در خلیج فارس گیر کردن و راه رفت و بازگشتی ندارن، چون هم طرف ایرانی هم طرف آمریکایی محاصره ای رو انجام داده. ایرانی ها نمیذارن کشتی های بین المللی از بنادر منطقه خارج و ورود بکنن. آمریکایی ها هم طبیعتا همین کار رو با کشتی های ایرانی دارن انجام میدن. نشانه هایی که با رنگ قرمز هستن نفتکشن و کشتی هایی که با رنگ سبز هستن کشتی های باری هستن. خبرگزاری دولتی امارات متحده عربی گزارش داده معاون رئیس امارات متحده و محمد باقر قالیباف ساعتی پیش تماس تلفنی داشتند و درباره راه‌های کاهش تنش صحبت کردند. سخنگوی وزارت خارجه ایران با تاکید بر حق جمهوری اسلامی بر ادامه برنامه هسته‌ای بر اساس عضویت در NPT تاکید کرده. تبادل پیام‌ها ادامه داره. از همان روز یکشنبه که هیئت نمایندگی جمهوری اسلامی ایران به تهران برگشت تا امروز پیام‌های متعددی از طریق واسطه پاکستانی تبادل شده. مواضع ما خیلی روشن هم اونجا بیان شد و هم در جریان این تبادلات. به احتمال زیاد ما میزبان هیئتی از پاکستان هستیم در ادامه گفتگوهایی که در اسلام آباد صورت گرفت. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل
و مسائل ایران از کلگری کانادا با ما هستن. ممنونم از هر دوی شما آقایون. آقای شهید ثالث، با شما شروع میکنم. یک گره کار که به نظر شاید کمتر در موردش صحبت میشه همین کشورهای حاشیه خلیج فارس هستند، به خصوص قطری ها، اماراتی ها که خیلی شاکی هستن از رویکرد جمهوری اسلامی. در این مذاکراتی که داریم میبینیم به نظر میسه الان طرفای پاکستانی دارن تماسهایی با پایتخت‌های کشورهای حاشیه خلیج فارس میگیرن، اما چقدر به نظرتون اصلا ممکن هستش راضی کردن این کشورها به خصوص اماراتی ها برای ادامه روابط با جمهوری اسلامی؟ بله، در شرایط فعلی به نظر من خیلی مشکل میاد، ولی توجه داشته باشیم به هر صورت این کشورها توی اون منطقه هستن، حالا هم کشورهای جنوب خلیج فارس هم جمهوری اسلامی، و اگر که این روند ادامه پیدا بکنه این به اصطلاح قابل ادامه نیستش یه همچین چیزی، چون همسایه هستن، باید با هم دیگه زندگی بکنن و منافعشون هم در همین هستش که با هم دیگه زندگی بکنن. شما میدونین یکی از بالاترین میزان تجارت در دنیا برای ایرانی ها با امارات هست. نمیشه یه مرتبه همچین چیزی رو کنار گذاشت. برای امارات هم مهم هستش و دشمنی با جمهوری اسلامی، وارد شدن در درگیری، حتی درگیری‌های تجاری به نفع امارات و کشورهای منطقه خلیج فارس نیست. به نظر من مجموعاً همه این چیزا ما یادمون باشه اصولا جنگ ها بر اساس اشتباه محاسبه شروع میشن، ولی بعدش ادامهش بر اساس نفع و ضرر هست، یعنی محاسبات نفع و ضرر میشه. در نتیجه به نظر من در آخر این قضیه هرچند که به نظر خیلی بعید میاد، ولی این کشورها توی این منطقه هستن، باید با همدیگه زندگی بکنن، هیچ چاره‌ای هم ندارن و با همدیگه باید به نحوی کنار بیان. به نظر من فعالیت‌هایی که پاکستان میکنه امکان این که به نتیجه برسه، به خصوص اگر همزمان بشه، چون میدونیم مسئله کلیدی مسئله صلح که حالا خاتمه جنگ منظورم هستش، خاتمه جنگ بین ایران و آمریکاست. این مسئله کلیدی اگر اون حل بشه و تنگه هرمز باز بشه، به نظر من باید برگردن و برمیگردن به شرایط نرمال. زمان میبره حتما، به نظر من چیزی نیستش که یه سویچ آن و آف باشه یه مرتبه همه چی به حالت نرمال در بیاد. آقای سمی، نشانه های وجود داره که شاید جمهوری اسلامی امتیازات بیشتری درباره برنامه هسته‌ایش بده. خیلی از ناظران بعضی از کشورهای منطقه از جمله همین اماراتی ها حرف از این میزنن که جمهوری اسلامی اقداماتی که داره میکنه تروریستی هست، ما با تروریست ها مذاکره نمیکنیم. مقامات ارشد این کشور حرفا این چنینی میزدن. دولت آمریکا، اسرائیل هم در آستانه جنگ، در جریان جنگ حرفایی میزدن که سیگنال این رو میداد که به دنبال تغییر رژیم در ایران هستن، ساقط کردن جمهوری اسلامی هستن. آیا اگر جمهوری اسلامی حتی اگر برنامه هسته‌ایش رو به طور کامل کنار بذاره ولی باقی بمونه، به شکل معناداری باقی بمونه، برای مدتی طولانی نمیتونه بگه که پیروز این جنگ بوده؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی، جناب شهید ثالث و مردم دلیر ایران، من بر این باور نیستم. نه، برای اینکه ببینید جمهوری اسلامی، حتی ما اگر بیایم فرض رو بر این بذاریم که در این مذاکرات هم به یک توافقی دست پیدا کردن، یک کشوری که در محاصره دریایی هست، یک کشوری که توانایی دفاع از خودش رو نداره و یک کشوری که هیچ گونه عملگرایانه نتونسته کار بکنه، چه در 40 روز گذشته چه در 47 سال گذشته، و فقط با وعده و وعید کوشش کرده که سر کار بمونه، راهی برای از بین بردن معضلی که خودش به واسطه اون اقتصاد رانتخاری که داره ایجاد میکنه نمیتونه خودش رو نجات بده. در حقیقت ما شاهد یک نوع فروپاشی از درون خواهیم بود. چرا؟ چون حکومتی که نتونه اون سیستم اقتصادی خودش رو حفظ بکنه، به اون نیروهای سرکوبگر و اون کسانی که این رو سر قدرت نگه میدارن هم نمیتونه اون جیره و مواجب رو برسونه. پس کار براش بسیار دشوار خواهد بود. اما این رو هم میتونه جمهوری اسلامی حداقل اگر
خردی داشتن میتونستن که بیان بگن ما حاضریم و برای اینکه حسن نیتی نشان بدیم ما اصلا یک رفراندوم برقرار میکنیم که بتونن دهن اروپایی‌ها و امریکایی‌ها رو هم ببندن. ولی جمهوری اسلامی قدر مسلم یه همچی کاری نخواهد کرد، به خاطر اینه که علاقه وافری به سر قدرت موندن داره و جمهوری اسلامی هم یاد گرفته در ظرف این چند سال اخیر که هر چقدر بخواد مسئله رو کش بده میتونه دولت‌های غربی رو به دنبال خودش بکشه. الان باید ببینیم که آیا دولت ایالات متحده میخواد که با دولت‌های قبلی ایالات متحده مقایسه بشه در اینی که یک راهکار تعاملی پیدا کردن و کار رو تموم نکردن، یا علاقه به اون قهرمانسازی که خود آقای ترامپ هم خیلی بهش علاقه داره خواهد رفت. آقای شهید ثالث، آیا ممکن هستش که این تلاش‌ها اگر به ریشه کن کردن جمهوری اسلامی ختم نشده الان تغییر موضع بدن آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها، بگن خیلی خب یک شاخه بزرگ که برنامه هسته‌ای هست و فعلا از بدنه این درخت جدا بکنیم، موضوعات بعدی رو در مدتی طولانی‌تر بریم سراغش؟ وقتی میفهمید که یه شاخه رو جدا بکنیم یعنی کنار بذاریم، یعنی حل نشده باقی بمونه، منظورتون اینه؟ نه، منظورم اینه که ببرن، یعنی این موضوع هسته‌ای رو اگر بتونن الان حل بکنن که نشانه‌های وجود داره که شاید طرف ایرانی امتیاز بده، اورانیوم غنی شده رو خارج بکنن از ایران، غنی سازی رو بذارن کنار، خب یک دردسر بزرگ برای آمریکایی‌ها و اسرائیل و حتی کشورهای حاشیه خلیج فارس کنار خواهد رفت. موضوعات دیگر مثل موضوع برنامه موشکی، گروه‌های نیابتی، حتی مسائل حقوق بشری رو بگن که خیلی خوب در طولانی مدت‌تر بهش رسیدگی بکنیم. متوجه شدم. نه دقیقا درست میگین. درگیری اصلی الان بر سر همین دو تا مطلبیه که شما گفتید. یکی مسئله غنیسازی هستش و یکی خارج کردن اورانیوم با غنایش 10%. این دوتا مسئله هستن، بقیه جنبی هستن. کاملا درست میگین شما. اگر با نسبت به این دوتا به توافق برسن، به نظر من مسائل دیگه جنبی هست و کنار گذاشته خواهد شد. به خصوص آمریکا هیچ حساسیت آنچنانی نداره، هرچند که به نظر من اسرائیل همچنان شکایت خواهد کرد. اسرائیل قبول نخواهد کرد، حداقل روی کاغذ به طور تئوریک قبول نخواهد کردش این آتش بس رو، همونجور که آقای نتانیاهو هم گفته ما هر موقع بخوایم جنگ رو آغاز میکنیم، که چاره‌ای هم نداره، برای اینکه نمیتونه بگه که ما به اصطلاح تبعیت میکنیم از این آتش بس برای همیشه. در نتیجه به نظر من حرف شما کاملا درست هستش. این دوتا مسئله اگر حل بشه، مسائل دیگه جنبی و ثانوی هستن و کنار گذاشته میشن. آقای سمیعی، چقدر فکر میکنید با توجه به این نیروهای بیشتری که آمریکا داره به منطقه اعزام میکنه، تجربه‌ای که در چند مذاکره گذشته داشتیم، برخلاف این تصویر رسانه‌ای که الان وجود داره که شاید طرفین دارن به یک توافق میرسن، اتفاقا یک آتش زیر خاکستری باشه و در روزها و هفته‌های پیش رو شرایط دوباره به سمت جنگ پیش بره؟ من بعید نمیدونم، برای اینکه ببینید در حال حاضر آقای ترامپ از یک طرف داره در مورد یک روند تعاملی صحبت میکنه که منتها روی دو خط موازی است و هیچ وقت به هم نمیرسن، نقطه نظرات جمهوری اسلامی و درخواست‌های ایالات متحده. از طرف دیگه رئیس سازمان موساد دیروز اعلام میکنه که کار ما موقعی تمام خواهد شد که این رژیم تغییر کرده باشه و فرو پاشیده باشه. و از طرف دیگر هم ما میبینیم این چینش‌های نظامی در حقیقت داره روند پیشرفت ایالات متحده برای به دست آوردن اون چیزی که روی میز مذاکره جمهوری اسلامی حاضر نیست بهش بده رو داشته باشه. اون هم چیه؟ اورانیوم غنی سازی شده است که در دل زمین جا گرفته و باید برن اون رو در بیارن. پس به خاطر همین من بر این باورم که این آرایش نظامی که هر روز داره قوی تر میشه و ما فراموش نکنیم که چند هفته پیش هم این گفتگو بود که نیروی 82 هوابرد ایالات متحده هم در اون منطقه حضور پیدا کردن، ما رو داره به اینجا میرسونه که اینها همه یک آتش زیر خاکستری هست که میتونه آغازگر یک پایانی بر حکومت جمهوری اسلامی باشه. و این رو هم در نظر داشته باشیم که برای ایالات متحده ممکنه روی صحنه و روی صفحه فقط مخالفت با مسئله هسته‌ای و
مسئله موشکی مشکل باشه، ولی اون فشاری که پشت صحنه بهش وارد میشه به خاطر اینکه مردم ایران رو قتل عام کردن و باید یک پاسخی برای اون هم داشته باشه، ایالات متحده رو رها نخواهد کرد، به ویژه که داریم به انتخابات امریکا هم نزدیک میشیم. ممنونم از هر دوی شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین‌الملل و مسائل ایران از کلگری کانادا. دقایق پیش جلسه رأیگیری درباره قطعنامه اختیارات جنگی برای محدود کردن حملات ترامپ به جمهوری اسلامی در سنای آمریکا آغاز شد. شماری از جمهوری‌خواهان با دفاع از برنامه اخیر کاخ سفید در قبال جمهوری اسلامی از رفع تهدید هسته ایران استقبال کردند، ولی در عین حال نگرانند در صورت دستیابی دوباره تهران به منابع مالیش توان نظامی و هسته این کشور بازسازی بشه. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. مرضیه. خب فرداد، رأیگیری همین لحظه که من دارم صحبت میکنم در جریان، من دارم صحن علنی رو چک میکنم. تا به حال 47 رأی موافق و 52 رأی مخالف. یک رأی هنوز کم هست، نمیدونم کی هنوز رأیش رو ننداخته، اما به نظر میرسه که اون رأی هم بیفته الگوی 3 دفعه قبلی. این دفعه 4م هست که مجلس سنای آمریکا یک قطعنامه رو به رأی میگذاره که این جنگ رو در لحظه متوقف کنه. عنوان این قطعنامه من میبینم کاملا بر همین هست که در واقع خروج فوری سربازان آمریکا از جنگی که در داخل یا برای ایران باشه. خیلی قطعنامه کاملی هست. میدونیم که تا به حال از بین سناتورهای جمهوری‌خواه راند پال علیهش رأی داده، از بین دموکرات‌ها هم سناتور فترمن علیهش رأی داده. یکی از افرادی که رأی مخالف داده به این قطعنامه افرادی هست که من الان باهاش صحبت کردم. بریم صوتش رو بشنویم و برگردیم. ببین، من که مستقیما در امور بودجه دخیل نیستم، ولی هدف رئیس جمهور این بود که مطمئن شود دولت ایران که هم با مردم خودش بیرحم است و هم جهان را تهدید میکند نتواند سلاح هسته‌ای بسازد یا آن را شلیک کند و کلا توانایی تسلیحاتیشان تضعیف شود. به نظر من رئیس جمهور در این کار موفق بوده. اما حالا دولت ایران تنگه هرمز را در کنترل گرفته. اگر اجازه داشته باشند آنجا را نگه دارند، میتوانند درآمدزایی کنند و دوباره خودشان را مسلح کنند. ما نباید بگذاریم این اتفاق بیفتد. گاهی اوقات هم یک کار شکست میخورد، چون شما پیشنهاد اولت را میدهی و بعد میز را ترک میکنی ولی دوباره برمیگردی. به همین دلیل من تا نتیجه نهایی را نبینم آن را شکست تلقی نمیکنم. ضمناً به نظر میرسد شایعه شده که به زودی قرار است دوباره با هم جلسه داشته باشند. خب فرداد، این سناتور کسیدی بود از حزب جمهوری خواه، نظرشان ما شنیدیم. اما یک نکته بسیار جالب که من امروز اینجا در کنگره میبینم، اختلافاتی هست که در بین اعضای حزب جمهوری خواه در خصوص حملات به ایران امروز افزایش پیدا کرده. روز سه‌شنبه به روال ثابت روزهای سه‌شنبه یک ناهار اینجا برگزار میشه در کنگره آمریکا که سناتورها دور از رسانه ها اونجا فرصت دارن اختلاف نظرهای واقعی رو مطرح کنن. بهش میگن تمپرچر گرفتن، یعنی دما رو سنجیدن. خیلی مهم بود ناهار روز گذشته. سناتورها هم گفته بودن بعد از این ناهار ما میفهمیم که در چه وضعیتی قرار داریم، که ترامپ رو حمایت میکنه کی نمیکنه. حالا کاشف و عمل اومده. بعد از این ناهار به نظر میرسه، من اگه بخوام سادهش بکنم، سناتورهای جمهوری خواه در 3 دسته تفکیک میشن. یک دسته اول افرادی هستن که بسیار محافظه‌کارانه دارن برخورد میکنن. اینها میگن ما مشکلی با ادامه جنگ نداریم، ترامپ رو حمایت میکنیم، اما مسئله ما این هست که کنگره بی اثر هست، کنگره نفوذ نداره. میگن ما بیایم یه کاری کنیم، این قطعنامه‌ای که دموکرات‌ها دارن تصویب میکنن این یک طرف، ما بیایم خودمون یک قطعنامه، یک لایحه‌ای رو تصویب بکنیم که ما به ترامپ اجازه بدیم، ما اکثریت هم هستن دیگه، اگر بخوان این کارو خیلی فوری میتونن انجام بدن، به ترامپ بگیم ترامپ دستش باز باشه در این حملات که تا هر وقتی که خواست این رو ادامه بده. چرا؟ میگن اولین کاری که این مسئله میکنه این هست که دست برتر رو به آمریکا میده در مذاکرات با جمهوری اسلامی و نشون میده که کنگره آمریکا از تصامیم ترامپ حمایت میکنه، و دوم به خود قانونگذاران جمهوری خواه این صلاحیت رو میده که اونها هم بتونن اعمال نفوذ کنن. اینها نه اینکه پیشنهاد کنن، اینها دارن اجبار میکنن. اینها میگن تا وقتی که ترامپ توضیح نده که چه کاری میخواد انجام بده که به ما کمک نکنه که این قطعنامه رو برای حمایت از این حملات تصویب کنیم، ما اصلا پول ادامه این جنگ رو نخواهیم داد. دسته دوم سناتورهایی که دارن به نوعی مخالفت میکنن، اینها سناتورهایی هستن که گویا در این تعطیلات عید پاک یا ایستر رفتن خونه هاشون، ایالت هاشون، الان برگشتن
و از مردمشون شنیدن که مردم به خاطر هزینه بنزین ناراحت هستن. اینها یک دو نفرشون اینجا اومدن به ما خبرنگارها گفتن مردم در ایالت ما گلایه میکنن از افزایش قیمت بنزین و حالا دیگه این مسئله‌ای هست که میتونه حوزه انتخاباتی اینها رو متاثر کنه. اینها چند ماه دیگه خودشون از اون مردم رأی میخوان دیگه و به خاطر اون رأی که میخوان میگن که ما مخالف این جنگ هستیم و حالا ترامپ دیگه باید تکلیف ما رو مشخص بکنه. اینها جمهوری خواه هستن، من میگم در دموکرات ها صحبت نمیکنه. و آخرین مرحله که اتفاقا آقای لینزی گرام و آقای جان تون در داخلش قرار میگیرن در بین جمهوری خواه، اینها میگن فعلا اوضاع خوب پیش رفته، میگن ما از این مدتی که از این جنگ میگذره اوضاع تحت کنترل هست، اجازه بدید نه لایحه‌ای تصویب بکنیم نه مانع این حملات بشیم، ببینیم که اوضاع به کجا میرسه و شاید قبل از بازه زمانی 3 ماهه همه چی ختم به خیر بشه. منظور از 3 ماه هم بازه زمانی هست که 2 ماهش در یک قانونی که در سال 1973 تصویب شده مجوز ادامه جنگ رو به ترامپ میده و 1 ماه استثناء هم آخرش در نظر میگیرن. اینها میگن که خب هنوز تا اول می، یعنی تا حدوداً 15 روز آینده اون 60 روز در نظر گرفته میشه. اینها رو حدودی دارم میگم و یعنی تا آخر می اینها زمان دارن که ترامپ هر کاری میخواد انجام بده و بعد از اون در واقع اختلافات احتمالاً در بین حزب جمهوری خواه افزایش پیدا خواهد کرد و افراد بیشتری خواهند بود که به دموکرات ها ملحق بشن و این قطعنامه‌ای که الان به نظر میرسه تصویب نشده، من یک بار دیگه چک بکنم، نه هنوز همچنان 52/47 هست. اگر این وضعیت ادامه پیدا کنه احتمالاً افراد بیشتری به اون 47 نفر ملحق بشن و این قطعنامه رو تصویب میکنن. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم از کنگره آمریکا. CNN میگه جمهوری اسلامی در حال بازسازی شهرهای موشکیشه. این شبکه با استناد به تصاویر ماهواره‌ای جدید گزارش داده تهران در حال بازسازی پایگاه‌های زیرزمینی و بازگشایی تونل‌های ورودی در اطراف حداقل یک شهر موشکی که در حمله‌های آمریکا و اسرائیل آسیب دیده بود. به گفته کارشناسان این تحرکات بخشی از استراتژی ایران برای بازیابی سریع توان موشکی و آماده سازی برای دور جدیدی از عملیات احتمالیه. خبرنگارمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، شاید خیلی هم جای تعجب نداشت، گزارش‌هایی در گذشته هم بود که بخشی از تأسیساتی که آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها منهدم کردن به طور کامل نابود نشده. در زیرزمین‌ها همچنان بقایای سالم بعضی از این موشک‌ها هست و جمهوری اسلامی هم طبیعتاً به دنبال احیای اونهاست. فرداد گزارش اونقدر عجیب نیست، ولی با اون چه که ما در هفته‌های گذشته از مقامات ایالات متحده آمریکا و اسرائیلی ها میشنیدیم این بود که ما توان نظامی جمهوری اسلامی رو یا کامل نابود کردیم یا به شدت تضعیفش کردیم. حداقل ما چندین بار رو از رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا شنیدیم. اما این تصاویر ماهواره‌ای که توسط CNN منتشر شده نشون میده که برنامه موشکی جمهوری اسلامی برخلاف ادعاها اونطور که میگفتن از بین نرفته و همچنان قابل بازیابی هستش. بر اساس ارزیابی‌های اطلاعاتی آمریکا هم حدود نیمی از لانچرهای موشکی جمهوری اسلامی هنوز سالم موندن و یا قابل استفاده هستند. بخشی از این لانچرها زیر زمین و داخل همین شهرهای موشکی جمهوری اسلامی در جریان حملات اسرائیل و آمریکا در واقع آسیب دیدن. ورودی‌های تونل‌ها فرداد هدف قرار گرفته و عملاً زیر آوار گیر موندن. حالا کاری که جمهوری اسلامی کرده و داره انجام میده اینه که در جریان آتش‌بس همین تونل‌ها و مسیرهای بسته شده رو داره باز میکنه و تصاویری که CNN منتشر کرده نشون میده که جمهوری اسلامی با ماشین آلات سنگین در مناطق کوهی در حال باز کردن این تونل‌ها هستش تا بتونه به اون لانچرها و شهرهای موشکی خودش دوباره دست پیدا بکنه و اونا رو برگردونه به چرخه عملیاتی. نکته مهمتر اینه که این دقیقاً بخشی از دکترین نظامی جمهوری اسلامی و این پایگاه‌های زیرزمینی رو از ابتدا جمهوری اسلامی اصلا برای همین طراحی کرده بود که بتونن تحمل حمله اول رو داشته باشن و بازم در امان باقی بمونن و بعدش همچنان بتونن سریع دوباره به عملیات برگردن. برای همین کارشناسان میگن که این اتفاق قابل پیش بینی بوده، حتی در شرایط آتش‌بس، چون در جریان آتش‌بس هر دو طرف همزمان با توقف درگیری‌ها شروع می‌کنن به بازسازی توان عملیاتی خودشون. ممنونم از تو مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک.
ساعتی پیش کمیته امور خارجه پارلمان اروپا با حضور شماری از چهره‌های سیاسی و مدنی مخالف جمهوری اسلامی نشستی درباره ایران برگزار کرد. در این نشست تحولات سیاسی و اجتماعی و شرایط ایران و رویکرد اتحادیه اروپا بررسی شد. شیرین عبادی، برنده نوبل صلح، سعید بشیرتاش، مسئول شورای مرکزی جبهه 7 آبان، عبدالله مهتدی، دبیرکل حزب کموله کردستان ایران و شماری دیگر از سخنرانان حضور داشتند. هانا نویمن، عضو پارلمان آلمان، در این نشست گفت تغییر از درون ایران رقم خواهد خورد، اما این دلیل نمیشه که جهان سکوت کنه. اینجا یک صندلی خالی هست. این صندلی برای کسانیه که نمیتونن اینجا باشن، چون در ایران زندانی هستن، ساکت شدن و به واسطه خشونت حکومت دسترسیشون از جهان قطع شده. این صندلی یادآور این نکته برای همه ماست که افراد بسیار بیشتری باید بخشی از این گفتگو باشن، اما نمیتونن. بنابراین هیچ گروه واحد، هیچ صدای واحد و هیچ نشستی به تنهایی نمیتونه نماینده کل ایران باشه. اجازه بدید واضح بگم، آینده ایران در بروکسل تعیین نخواهد شد. تغییر باید بتونه از درون جامعه ایران شکل بگیره. اما این بدان معنا نیست که ما فقط تماشاگر باشیم. این به ما مسئولیت میده که گوش بدیم، صداها رو تقویت کنیم و با شفافیت عمل کنیم. حقوق بشر رو در مرکز تعاملاتمون قرار بدیم، علیه اعدام‌ها حرف بزنیم، آزادی زندانیان سیاسی رو مطالبه کنیم، با قطع اینترنت و سرکوب مخالفت کنیم و در نهایت منابع جمهوری اسلامی رو محدود کنیم. هانا نویمن بود، نماینده آلمان در پارلمان اروپا که اشتباهی گفتم پارلمان آلمان. دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک هم از بروکسل به ما پیوسته. خانم صفایی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. اروپایی‌ها کم و بیش یا کم صدا بودن یا حتی در مواردی مخالف بودن با این درگیری اخیر با جمهوری اسلامی. چقدر فکر می‌کنید نشست‌های این چنینی، تلاش‌های این چنینی میتونه کمک بکنه در این شرایطی که بقای جمهوری اسلامی در سایه این مذاکرات شاید قوی‌تر از گذشته الان به نظر میرسه؟ خب مسلما این جلسه ها بسیار مهم هستند. دلیل اینکه اینها تشکیل میشن برای اینه که هستند کسایی که میتونن صدای واقعی مردمی رو که داخل اون کشور هستند، به خصوص مردمی که در قطع اینترنت هیچ گونه تماسی با دنیای خارج ندارند، بشنوند. و خب در اینکه اروپا واقعا در این اتفاقات اخیر، در مورد قتل عامی که در ایران شد، در جنگی که رخ داد، واقعا صدایی نداشته. در واقع حتی باور به این که نقشی میتونه ایفا کنه در آینده هم نداشته و اگر هر از گاهی صدایی ازش در اومده که صدایی بوده که در واقع به نوعی از انقلاب شیر و خورشید و از انقلاب مردم ایران اون حمایتی رو که مردم شایستگیشو داشتن انجام ندادن. طبیعتاً داشتن این جلسه در کمیسیون خارجه پارلمان اروپا یک مسئله بسیار مهمه و نشان دهنده اینه که این مسئله هنوز مورد توجه قرار میگیره و خودش به نوعی میتونه در واقع اطلاع رسانی کنه، همون کاری رو که شرکت کنندگان در این پنل سعی کردن انجام بدن و صدای مردم رو به گوش اروپا برسونن و امیدوارم این که در واقع بتونن اونها هم این صدا رو به داخل کشورهاشون ببرن، برای اینکه از این بلا تکلیفی در بیان و بدونن که آینده خاورمیانه و آینده منطقه و امنیت منطقه فقط با رفتن رژیم جمهوری اسلامی مقدوره. در تصاویر هم داریم می‌بینیم در این نشست چهره‌های سیاسی با نگاه‌های بسیار متفاوتی حضور داشتن، از آقای بشیرتاش گرفته تا آقای مهتدی. چقدر فکر میکنید که مهم هست دیدارهای این چنینی نه فقط در پارلمان‌های اروپایی بلکه در بین خود اپوزیسیون ایرانی هم شکل بگیره؟ خب حقیقتا من خودم در واقع منتقد بودم به این که لزوماً اون ترکیبی رو که ساخته بودن در واقع صدای ملت ایران نبود. در بعضی از شرکت کنندگان این دیده میشد که به نوعی حتی بین ملت ایران فاصله یا جدایی میخواستن بندازن که من به نظرم این الان در شرایط کنونی انقلاب لزومی نداره، چرا که انقلاب ملت ایران انقلاب مردمیه که همشون به ایران باور دارن ولی میخوان از شر رژیم راحت بشن و خب این که لزوماً
صحبت بشه اونجا از ملت کرد، من فکر میکنم مناسب چنین جلسه‌ای نیست، چرا که بعضی از آدمایی که میخواستن حتی آتو بگیرن از این صحبت میکردن که این آدما دارن از چه مسئله صحبت میکنن، در صورتی که اونها نمایندگی ملت ایران را نداشتن حتی. خب ولی به هر صورت این مهم بود که همه متفقاً میخواستن از این رژیم گذر کنن، چرا که حتی اگر ما تبعیضی در وضعیت کنونی جمهوری اسلامی برای هر کسی که تعلق به ایران داره میبینیم، دلیلش این نیستش که سیستم آینده این گونه خواهد بود. سیستم آینده به برابری حقوق شهروندی برای تمام شهروندان ایران باور داره، از هر جنسی، از هر قومی. و خب مسلماً اتحادیه اروپا چینشی که انجام داده بود به این شکل بود، ولی من خوشحالم برای اینکه در پنل صدای واقعی مردم ایران، صدای واقعی 80% ملتی که نام شاهزاده پهلوی رو در خیابان‌های ایران فریاد زدن و حتی برای اینکه ایران رو آزاد کنن خون خودشون رو دادن و قبل از اینکه خون بدن این مسئولیت بزرگ رهبری دوران گذار رو به شاهزاده واگذار کردن. این صدا رو هم در پنل شنیدیم، از جمله همسر من سعیده بشیرتاش که دبیر جبهه 7 آبانه به مشخص به تمام نمایندگان پارلمان اروپا گفت که کشورهای اروپایی باید رهبری شاهزاده رضا پهلوی رو به رسمیت بشناسن، خواست ملی ملت ایران رو به رسمیت بشناسن و اجازه بدن که ایران به ایرانی دموکراتیک برسه که در اون این خود ملت ایران خواهند بود که انتخاب خواهند کرد برای آینده کشورشون چی میخوان و کشورهای اروپایی نیستن که الان سعی میکنن یکی به ما بگه ما پادشاهی نمیخوایم، ما نمیدونم این میخوایم، جمهوری میخوایم، اون میخوایم. مردم دنیا و اروپا نقشی در آینده ایران نخواهند داشت و فقط تنها چیزی که الان باید انجام بدن حمایت از انقلاب ملی ملت ایران، حمایت از رهبر انقلاب ملی شاهزاده رضا پهلوی و به رسمیت شناختن ایشون و دعوت ایشون به پارلمان اروپا. اینها چیزایی بود که سعید بشیرتاش از نمایندگان پارلمان خواست. خانم صفایی، چقدر اروپایی اصلا کارت برای بازی دارن در قبل از جنگ، در جریان جنگ، الان در جریان چانه زنی ها برای باز کردن تنگه هرمز؟ حرف زیاد میشنویم، چه از پایتخت‌های اروپایی چه از بروکسل، اما در عمل اروپایی ها به نظر نقش پررنگی ندارن. اینطور نیست؟ میتونم بگم به نوعی اروپا در واقع در سالهایی که گذشت بسیار وضعیت سازمان دفاعی خودشون رو تضعیف کردن با سرمایه گذاری اندک کردن در اون. البته نه اینکه دفاع خوبی نداشته باشن، ولی شاید در شرایط کنونی همچنان انتخاب به راه آسان به اصطلاح خودشون بکنن، راهی که در واقع آینده‌ای نداره و اینها 47 سال دیدن مماشات با جمهوری اسلامی بجز قوی کردن رژیم، بجز اینکه گروگان ازشون گرفتن، عملیات تروریستی در کشورهاشون انجام دادند، هیچ ثمری نداشته. ولی همچنان ببینید فکر میکنن که قیمت نفت مهمه، قیمت گاز مهمه و اینها مانع این میشه که اینها اراده داشته باشن برای این تغییر. ولی باز هم من میتونم بگم که الان نسبت به ماهای گذشته اطلاع رسانی کاری که سعی کرده دیاسپورای ایرانی در خارج از ایران انجام بده، متاسفانه قطع اینترنت باعث شده که ارتباط با داخل ایران خیلی محدود باشه، ولی با همه اینها، همه این اطلاع رسانی ها میتونه نقش مهمی رو بازی کنه در این که بالاخره بعد از تمام مذاکراتی که این جهان غرب با تمام مماشاتش بالاخره میفهمه که این جمهوری اسلامی به هیچ راهی قانع نمیشه، به هیچ روشی با اینها سر یک میز نخواهد نشست و اینجاست که ما ملت ایران باید خودمون رو قوی بکنیم برای اینکه اون روزی که جهان هم آماده هستش ضربه نهایی رو به این رژیم خونخوار بزنیم. ممنونم از شما دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک، و ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. در دقایق گذشته وزیر خارجه جمهوری اسلامی عباس عراقچی توییتی یا پستی در شبکه اجتماعی اکس منتشر کرده که فیلم ورود فیلد مارشال منیر رو به ایران نشون میده. او از میزبانی آنچه سخاوتمندانه پاکستان برای گفتگوها
خوانده ابراز قدردانی کرده. میدونید که پاکستان میانجی مهم فعلی هست برای مذاکرات احتمالی بین تهران و واشنگتن. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه. ممنونم که بیننده ما بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.